خب سلام خدمت همه رفقای گلم. داریم به آخرا نزدیک میشیم، قدمای آخر رو پر افتخار و درجه یک ایشالله برمیداریم. دوتا فصل آخرمونه، دوتا فصلی که بهتون قول دادم اونقدرها محاسبات نداره. یه مثالی ما میزنیم، حالا مثلا میگیم آقا توی این فصل بیشتر از این که بخوایم سوال رو با محاسبات پیچیده حل کنیم، بیشتر برامون مهمه که ما سوال رو بفهمیم. یعنی توی فصل ترکیبیات، توی فصل شمارش بدون شمارش و فصل آخرتون که آمار و احتمال بیشتر برامون مهمه، رفقای گلم سوال رو بفهمیم و بعد از فهمیدن درسنامه آنچنان سختی نداره، فقط کافیه سوال رو بفهمی، با یه سری اصول پایه سوال رو حل کنی. اما یه عنوان جالبی این فصل داره، فصل 6 نوشته شمارش بدون شمارش. یعنی ما قراره یک سری حالتها رو بشماریم، بدون اینکه بشماریم. یعنی چی؟ یعنی بدون اینکه تک به تک این حالتها برامون مهم باشه، تعداد کل حالتها رو بدونم. مثلا من اگه 3 تا پیرهن داشته باشم، 2 تا شلوار داشته باشم، 2 تا کفش داشته باشم، چند تا ست مختلف میخوام بزنم. نمیخوام هر کدوم از این 3 تا رو جدا به جدا بررسی کنم ولی کل حالات رو میخوام بفهمم. ما یه مفهومی داریم رفقا به نام اصل ضرب، یه مفهومی داریم به نام اصل جمع. اینا چی میگن؟ میگه اصل ضرب میگه اگر برای انجام کاری ام روش و برای انجام همان کار n روش رو داشته باشیم، در حالت کلی برای انجام اون کار m ضرب در n روش داریم. اصل جمع چی میگه؟ بچه ها میگه اگر برای انجام کاری m روش، اینجا میگه یا برای انجام همان کار n روش داشته باشیم، در کل اگر کلمه یا اومد ما در کل میگیم m به علاوه با n روش خواهیم داشت. پس اگه برای انجام کاری m روش و برای انجام همان کار n روش باشه m ضرب در n. اگر کلمه یا، پس کلید واژه هامون اینجا چی هن؟ رفقای من کلید واژه هامون کلمات و یا هن. باید دقت کنیم. خب پس ما قراره یه سری حالت ها رو بشماریم بدون اینکه بشماریم. مثلا بشماریم چجوری میشه؟ یه مثال اول آوردم نگاه کن. مثلا یه خانواده یه سناریویی رو براشون تعریف کردن، میخواد ببینه کل حالات چیه. اینجا میخوام بشمارم، مفهوم شمردن بگی، بعد بگی اگه حالت ها زیاد باشه چجوری باید مثال حل کنم. خود به خود متوجه میشیم. فردی میخواهد برای سفرش برنامه ریزی کند. او میتواند 2 تا حالت بره. ببین من اینجا دارم میشمارم، میگم یا هواپیما بره یا قطار استفاده کنه. خب در صورت سفر با هواپیما میتواند 3 تا گردش چی بره؟ مختلف بره. خب بعد به 3 تا گردش رو بنویسیم، ولش کن. شمارش بدون شمارش، نمیخواد دونه دونه بگی. و در صورت سفر با قطار میتواند شام را مهمان هتل باشد یا شام بخوره یا تور خرید هتل رو بره. میگه تعداد انتخاب های این فرد چیه؟ ببین وقتی که ما داریم اینجا اینو میگیم این فرد میتواند هواپیما سوار بشود
و 3 تا گردشو بره. هواپیماش یه حالته، تو هواپیما و هواپیمای مختلف نگفته، یه هواپیما، ولی گردشو برای 3 تا حالت مختلف چیده. 3 تا حالت بره. میتونه یا، ببین کلمه یا داریم میاریم، پس این وسط باید جمع بشه. قطار که یه حالت انتخاب کنه، شام و تور خریدشو بچه ها، ببین قطار رو این 2 تا حالت، یعنی 1 ضرب در 2، پس کلن 3 تا حالت برای این داره، 2 تا حالت برای این داره، 5 تا حالت. چرا این مثال اولی مثال آوردم؟ خواستم بهت بگم ببین ما تو روزمره زندگیمونم حالت بندی های مختلف رو در قلب خودمون داریم. خب بریم جلوتر. به به، میاد میگه سعید میخواهد، قشنگ گوش کنید، سعید میخواهد برای تبلت خود رمزی انتخاب کند. او میخواهد رمز را از بین حروف انگلیسی یا فارسی چیکار کنه؟ انتخاب کنه. بعد ببین این آدمه میگه میخوام اینجوری بچینم، من از بین حروف انگلیسی یا فارسی 2 حرف متمایز انتخاب کنم. پس 2 تا حرف انگلیسی یا فارسی میخواد که یکی برای ابتداء رمز و یکی برای انتهای رمز. به به، پس سعید میخواد یه رمزی بچینه که ابتدا با یکی از این حروف و انتهاش هم با یکی از این حروف تموم بشه، حالا یا انگلیسی یا فارسی. خب بعدش میخواد چیکار کنه؟ به قصد دارد بین این 2 حرف یک عدد 3 رقمی زوج بذاره. بچه ها کل ماهیت این رمزه، چون کل ماهیتش رمزه محدودیتی تو عددا نداره. ببین مثلا شما رمز گوشی تو میتونی 0.21 هم بزنی، چون ماهیت رمز داره میتونه با 0 هم بله شروع بشه. پس میگه یه دونه اینجا میخواد 3 رقمی بذاره، منتها قراره یه عدد زوج بشه. من یه سوالی از سعید دارم. سعید چی داری تو این تبلتت که یه رمز که با حرف انگلیسی شروع بشه یا فارسی، با حرف انگلیسی یا فارسی تموم بشه، 3 تا عدد هم بذاری وسطش تازه عدد زوج باشه؟ میخوایم ببینیم اگه بخوایم سعید رو حک کنیم، کل رمزایی که بخوایم بزنیم که بفهمیم سعید تو این تبلتش خاک بر سر چی داره، چند تا حالت میشه. یه فکتایی باید شماها بدونید. مثلا بچه ها حالا اینو تو امتحان نهایی اگه بخوان به نظرم در مورد صحبت کنن میگن، یعنی انتظار دارن که بچه ها بلد باشن، بعید میدونم. شما باید بدونید شما در حالت کلی 26 تا حرف انگلیسی دارید، 26 تا حرف انگلیسی دارید و حرفای فارسیتون بچه ها 32 تاست. پس انگلیسی یا فارسی یعنی کل حرفایی که ما داریم باید با همدیگه جمع بشه. پس من کلن با همدیگه 58 حرف انگلیسی یا فارسی دارم. درسته؟ انگلیسی یا فارسی دارم که قراره این حرفای انگلیسی یا فارسی ابتدا و انتهامو پر کنن. خود سوال کلمه متمایز آورده، یعنی اینا میخوان متمایز باشن. خب بچه اول پس 58 تا حالت برای خونه اول داریم.
خونه انتها که این سعید میخواد عدد بعدی رو بذاره، از این 58 حالت، از این 58 حالت یکیش استفاده میشه. غیر اینه؟ اونی که اینجا استفاده شد اینجا دیگه نمیتونه استفاده بشه. 57 حالت. خب حالا یه شعاری رو من توی این فصل زیاد تکرار میکنم. رفقا من این شعار رو زیاد دارم. میگم شما شنیدی کلمه محدودیت؟ سریع بگو هر موقع محدودیت داشتیم بریم سراغ رفع محدودیت. اول خونه ای رو پر کن که اون خونه بیشترین محدودیت ممکنه داره. ببین وقتی من میخوام یه عدد بذارم بدون تکرار ارقام، اعدادم چیا میتونه باشه؟ ببین 0 1 2 3 تا 9. ولی گفته این عدد زوج باشه. ببین وقتی گفته زوج باشه یعنی این خونه چی بشینه بچه ها؟ عدد زوج بشینه. خونه عدد زوج بشینه. خب چه اعداد زوجی رو ما داریم؟ ببین خونه های دیگه محدودیتی ندارن ولی این خونه محدودیت داره. چه عددی میتونیم بذاریم؟ یا 2 بذاریم، یا 4 بذاریم، یا 6 بذاریم، یا 8 بذاریم، یا 0 بذاریم. پس کلن من اینجا 5 تا حالت دارم، کلنم 10 تا حالت داشتم. یکی از این 5 تا استفاده میشه، چند تا عدد دیگه میمونه؟ 9 تا. 9 تا میمونه. آقا 0 میتونه اولش باشه چون رمزه میتونه. بعدش میشه چند تا؟ 8. آقا خونه اول 58 حالت دارد و خونه بعدی 9 تا حالت دارد و خونه بعدی 8 تا حالت دارد و خونه بعدی 5 تا حالت دارد و خونه بعدی 57 تا حالت دارد و دیگه. پس همه این سگا باید در هم دیگه چی بشن؟ باریکلا ضرب بشن. پس من این حالت بندی و اینا رو باید بدونم. بچه من سعی کردم بهتون اینو بقبولونم که هک کردن یه دونه لپتاپ با این تعداد رمز کار آسونی نیست. خب میخواهیم سوال قشنگی، رأس‌های مربع مقابل را با 2 رنگ آبی و زرد پر کن. میگه این چه اتفاقی میفته؟ یکی میگه 8 تا آبی و زرد، یکی میگه 2 تا، یکی میگه. بچه ها بیاید توی مرحله انتخابه، بیاید تو مرحله گزینشگر شدنه، بیاید شما هم خودتون رو یه گزینشگر کنید. ما رأس هامون قرار انتخاب کنن که چه رنگی بشن، یعنی ما قرار انتخاب کنیم که رأس هامون چه رنگی بشن. خب پس برای رأس A ما چه انتخاب هایی داریم؟ یا رأس A را آبی میکنیم یا زرد. ببین بسیار ساده. و میرویم سراغ رأس B، یا اون رو آبی میکنیم یا زرد. پس میرویم سراغ رأس C، یا اون رو آبی میکنیم یا زرد. بعد میرویم سراغ رأس D، یا اون رو آبی میکنیم یا زرد. این کار به چند طریق امکان پذیر است؟ من کلن چند تا حالت دارم؟ من 16 حالت مختلف دارم. میگه به چند طریق میتوان این رنگامیزی را انجام داد. یعنی تو یه مستطیل داری، یه مربع داری، به چند طریق میتونی این مربع رو انجام بدی؟ فقط هم با 2 تا رنگ آبی و زرد، به طوری که رأس‌های مجاور همرنگ نباشند. پس من اینجا A B C D رو دارم. قشنگ عزیز دلم گوش کنید. من اگر رأس A را انتخاب کنم،
من اگر رأس A رو انتخاب کنم، رأس A آزادانه میتواند دو حالت داشته باشد. حالا بریم سراغ رأس B و C برای رنگ شدن. مثلا بچه ها فرض کنید از این دوتا حالت یکیش اتفاق افتاد و رأس A ما آبی شد. خب رأس A آبی شده، تو چی میگی؟ میگی رأس A آبی شد. اوکی، رأس A آبی شد، من متوجهم. بیام جلوتر، رأس B و رأس C وقتی دوتا رنگ دارم مجبور است اون یکی رنگ رو انتخاب کنه، یعنی حق انتخابی نداره. پس ایشون یه انتخاب داره، بعدی هم یه انتخاب داره. رأس دی هم وقتی این مدلیه مجبور یه رنگ دیگه، یعنی بخواد با اینا هم رأس نباشه هم رنگ نباشه، مجبور اون یکی انتخاب کنه. یعنی فقط به قول گفتنی رأس A حق انتخاب داره، الباقی اینا بر اساس A که تنظیم میشه. A که تنظیم میشه اینا مجبورن خودشونو با اینا تنظیم کنن. میگه میخواهیم 3 رأس مثلثی را با رنگ‌های آبی، قرمز و زرد رنگامیزی کنیم. 3 رأس مثلث رو میخواهیم 3 رأس مثلث رو با رنگ‌های آبی، قرمز و زرد رنگامیزی کنیم. حالا شما بگید الان رأس اول چند حالت دارد؟ 3 تا. و رأس بعدی چند حالت دارد؟ 3 تا. و رأس بعدی چند حالت دارد؟ 3 تا. ببین 3 و 3 و 3، درست؟ یعنی 27 حالت مختلف داره. باز دوباره این شرطه رو اینجا آورد، میگفت به چند طریق میتونیم اینو بچینیم به شرطی که همرنگ نباشد. خب ببین قراره بچینیم همرنگ نباشد. ببین ایشون چند تا انتخاب داره؟ ایشون 3 تا انتخاب داره، یا آبی میشه یا قرمز میشه یا زرد. فرض کن ایشون آبی شد، رأس بعدی دیگه نمیتونه آبی باشه، یعنی ایشون چند تا انتخاب داره؟ 2 تا انتخاب داره. بله، 3 و 2. مثلا شما فرض کن اینجا هم زرد شد. خب این تنها انتخابی که براش میمونه، این بدبخت، این فلک زده، این بیچاره، تنها انتخابی که براش میمونه اینه قرمز بشه. پس میشه 3 و 2 و 1. حالا یه تمرین برات گذاشتم، همین سوالو برای اون 4 ذیلی بالایی تمرین کن. بریم یه سوال دیگه. خب چی گفته سوال؟ چی گفته سوال؟ سوال گفته که یک کارخانه گوشی موبایل در 6 مدل و 4 رنگ و 3 حافظه جانبی و دوربین‌های با این کیفیت. ببین پس گوشی 6 مدل دارد و 4 تا رنگ دارد و 3 تا ظرفیت دارد و پس گوشیه 6 تا مدل، 4 تا رنگ، 3 تا ظرفیت و دوربین هایی که 2 مدلن. چند مدل گوشی داریم؟ همه اینا باید در هم ضرب شه. حالا ببین اولی چی بود؟ مدل بود. بعدی چی بود؟ رنگ بود. بعدی چی بود؟ حافظه بود. و این آخریه چی بود؟ دوربین بود. 2 مدل دوربین داره. حالا اومده گفته اگر یکی از گوشی ها سفید باشه. خب یعنی اومده گفته اگر یکی از گوشی ها سفید باشه، رنگش چی باشه؟ سفید باشه. چند مدل گوشی سفید میتونیم تولید کنیم؟ یعنی الباقی همونن ها،
فقط رنگ رو اومده کرده یه دونه حالت. ایراد بنی اسرائیلی نگیرید دیگه، اینجا خودش گفته سفیده دیگه، یکی از رنگاش سفیده. میگه چند مدل گوشی سفید با دوربین 13. ببین یعنی 6 مدل رو باید بذاری که سفید باشد، حافظهش 3 تا، ولی دوربینش حتما میخوام 13 باشه. میبینی همه اینا رو باید کنید، حتما تو امتحان نهایی برد ماشین حساب هیچ ایرادی نداره. ماشین حساب ببرید، عدد آخر رو حتما بنویسید. 25 صدم هم مهمه ها، 25 صدم رو از دست ندید. خب میگه بچه ها تمرین های کتاب، میگه ببین در نقشه روبرو به چند طریق میتونیم از شهر A به شهر B بریم. به چند طریق میتونیم از شهر A بریم به شهر B؟ چجوری میشه؟ بچه نگاه کنید این آدم چه حالت هایی داره. یا از A مثل احمقا اول رفته به C بعد رفته به B. چرا میگم احمق؟ ببخشید یه قانون تو ریاضیه، قانون حماره. میگه هر خری رو، ببینید فرض کنید رفقا این یه خر باشه، من نقاشیم در همین حده، این پاش یه ذره وصل نیست، این البته خر فرض کنید. میگه اگه یه مسیری باشه، خر میدونه مسیر مستقیم کوتاه‌ترین راهه، یعنی خرم اینوری نمیره بیاد اینجا. به این قانون تو ریاضی میگن حمار، یعنی خر به عربی. اگه توهین میکنم خب آقا بریم. یا از A میره به C یا میره به B، یا یه راست میره، یه راست از A میره به B، یا از A میرود به F و از F میرود به E و از E میرود به B. یه دعا میکنم، ایشون یه سفری داشته از A رفته به F، دعا میکنم تو آمین بگو. نجم الدین شریعتی کجایی؟ دعا میکنم تو آمین بگو. خدایا مقصد هیچ کدام از ما را، خدایا مقصد هیچ کدام از ما را اف قرار نده. یعنی انشالله هیچ کدوممون به اف نریم. خیلی مخلصم. بلند گفتی الهی آمین. خب آقا از A بریم به C چند تا حالت داره؟ 3 تا حالت. از C بریم به B چند تا حالت داره؟ 1 حالت. چند تا حالت مستقیم داریم از A بریم به B؟ 2 تا حالت. چند تا حالت داریم به F بریم؟ 2 تا حالت. از F به E 2 تا حالت. از E به B 1 دونه حالت. پس من چی دارم؟ 3 و 1. 3 و 1. ببین 3 و 1 یعنی اینجا 3 تا حالت، 3 در 1 یا به علاوه میشه 2 تا حالت یا 2 ضرب در 2 ضرب در 1 4 تا حالت. همه رو با هم جمع کن میشه 9 تا حالت. تمام. این یکی با شما مسیرش چیه؟ میخواد از A به B بره، یا این مسیر رو میاد یعنی از A میره به C بعد میره به B، یا از A میره به D بعد میره به B. یه یا داره، تعداد مسیراشو کن با هم جمع کن. مثل همین دقیقا. خب اما بریم سراغ سوال 7. بچه تازه دارم اعداد رو درگیر میکنم. اینجا اومده گفته چند عدد 2 رقمی میتوان ساخت. عدد چند رقمی میخوایم بسازیم بچه ها؟ 2 رقمی. پس من 2 تا از این گردالیا دارم، اینجا هم 2 تا از این گردالیا دارم.
توی این گردالیا ما فقط تعداد حالت می نویسیم، عدده رو نمی نویسیم. ما تعداد حالت، چند تا تعداد حالت داریم، اون تعداد حالت ها رو می نویسیم. میگه با ارقام 1 3 5 7 9 چند عدد دو رقمی می توان ساخت؟ 1 3 5 7 9. میگه تکرار ارقام مجاز باشد. خب کلن 5 تا عدد داریم، اولی هر 5 تاش میتونه بشینه، بعدی هم هر 5 تاش میتونه بشینه. میگه داد میزنه آقا 5 تا 25 تا. میگه بدون تکرار ارقام، یعنی اگر اولی 5 تا نشست، دومی دیگه 5 تا نتونه بشینه، 5 4 تا 20 دیگه. اینا ببین اگه بخواد سوال آسون بده صفر رو توش نمیده، چون صفر برای ما محدودیت ایجاد میکرد و من از شما افتاد صندلی هم من گرفت و من برای شما گفتم محدودیت میشه رفع محدودیت. اینجا این کلیپ امروز 3-4 تا پشت صحنه خواهد داشت، ولی به دلیل اینکه حال نداریم ادیت بزنیم بمونه شما هم بخندید دیگه. میگه رمزی خب از 5 حرف یا رقم تشکیل شده است. این یا داره میاره، 5 حرف یا رقم تشکیل شده است که هر کدام میتواند از حروف فارسی یا ارقام 1 تا 9 باشد. پس رمز من 5 تا حرف داره. رمز من 5 تا حرف داره. ماشاءالله 5 تا حرف داره. چی کار باید بکنیم؟ قشنگ سوالو بخون، من بیام کنار یه ذره. سوالو بخون. 5 تا حرف یا رقم داره که هر کدام میتواند از حروف فارسی یا ارقام 1 تا 9 باشند. یعنی یا تو این گردالیا که من قرار عدد بسازم باهاش از حرفهای فارسی استفاده کردم یا از ارقام 1 تا 9 استفاده کردم. اگر رمز ساخته شده هیچ دو حرف یا هیچ دو رقمی در کنار هم نداشته باشد، یعنی این رمز کلاً چند تا حالت داره؟ آقا من 5 تا پارامتر قراره برای این رمزم در نظر بگیرم. میگه مثلا 2 تا عدد بغل هم نباشه یا 2 تا حرف بغل هم نباشه. سری جایگاه مشخص کن. بگو اگه این اتفاق بیفته اینجا باید حرف بشینه، اینجا عدد. اینجا باید حرف بشینه، اینجا عدد. اینجا باید حرف بشینه. یکی میگه آقای باقری کی گفته رمزمون باید با حرف شروع شه؟ یا این مدلیه یا این مدلیه که اینجا عدد بشینه، اینجا حرف بشینه، اینجا عدد بشینه، اینجا حرف بشینه و در آخر با عدد تموم شه. قبول داری فرق داره این دوتا حالت با هم دیگه؟ خب اگه فرق داره جوابش هم فرق میکنه. پس یا اینجوریه یا اینجوریه. خب بچه ها اگر رمز ساخته شده اینا رو نداشته باشه، برای این رمز چند تا حالت داریم. ببین ما حروف فارسیمون رو ازتون خواهش کردیم بدونید 32 تا حرف فارسی داریم. از ارقام 1 تا 9 هم میتونیم استفاده کنیم. اگر رمز ساخته شده هیچ دو حرف یا دو رقم در کنار همدیگر نداشته باشد، حالتاشو چیدیم. آقا 3 بار این سوال خوندیم، حرفی در مورد تکرار زده یا نزده؟ نزده. ازت خواهش میکنم اگر حرف در مورد تکرار نزد، نگفت متمایز باشد یا نباشد، تکرار داشته باشیم یا نداشته باشیم، وقتی در مورد محدودیت ها با ما صحبت نکردن
یعنی ما آزادیم. اوکیه. تکرار مجازه. مجازه آقا. همه چی که حرومه این حلاله آقا. تکرار اگه نگفته بود حلاله. خب پس ما 32 تا حرفمون 32 تا حرف 32 تا حرف 32 تا حرف. نباید حرفا رو اینجا بنویسیم، قرارش تعداد حالت‌ها رو بنویسیم. عددامون 9 تا عدد 9 تا عدد یا 9 تا عدد 9 تا عدد 9 تا عدد 32 تا. این دوتا با هم فرق داره. این دوتا با هم فرق داره. اینجا 3 تا 32 32 به توان 3 9 به توان 2. اینجا برعکسه. اینا اعدادی که پیدا میشن با هم دیگه جمع میشن. خب بچه بعضی از سوالا هست اصلا من این سوالا رو توی جزوه میبینم، مثل سوال 9، مثل سوال 10، سوال 9 و 10 که حالا بریم جلوتر حالا یه سری چیزا رو تو جزوه براتون مشخص میکنم. ولی بعضی از سوالها رو بچه ها مثل سوال 9، نگاه سوال 9 و مثل سوال 10 مخصوصا سوال 9 با هم میبندیم. یه همچین چیزی تو امتحان نهایی خواهید دید. یعنی یکی از این حالتهایی که حالا اینجا داری میبینی توی سوال امتحان نهایی این فصلت میاد. ببین کی دارم میگم میاد. میگه با ارقام 0 1 4 5 و 9 چند عدد 4 رقمی میتونیم بسازیم. بچه با اجازهتون من میخوام با اینا کار کنم. میگم یه بار بگه رمزش، یه بار بگه عدد، یه بار بگه رمز و یه بار بگه کد تلفن. تفاوت اینا رو میخوایم امروز با هم مشخص کنیم. وقتی میگه چند عدد 4 رقمی میتونیم بنویسیم، 4 تا اینجا میذاریم. وقتی میگه چند رمز 4 رقمی و وقتی میگه چند کد تلفن 4 رقمی چه فرقی دارن؟ اول سوال منو جواب بده. آیا به ما گفته تکرار مجاز است یا گفته تکرار مجاز نیست؟ میای باقری اصلا حرفی در مورد مجاز بودن تکرار یا نبودنش نزده. اصلا نگفته تکرار مجازه یا تکرار مجاز نیست. اصلا صحبتی در موردش نکرده. پس ما دشواری نداریم. دشواری نداریم. پس تکرار مجاز میگیریم. عدد، رمز، کد تلفن. محدودیت عدد چیه؟ اینجا هر چیزی میتونه بشینه به جز 0. یعنی چند تا داریم کلن اونجا کلن 5 تا داریم. اینجا میتونه چند تاش بشینه؟ 4 تاش. خونه های بعدی چند تا میتونن بشینن؟ خونه های بعدی که دیگه هیچ محدودیتی ندارن، همشون 5 تا میتونن بشین. اما وقتی میگه رمز یعنی هیچ خونه هیچ محدودیتی نداره. تو رمز گوشیت میتونه 4 تا 0 باشه. رمز گوشیت میتونه 4 تا 1 باشه. رمز گوشیت میتونه 1 2 3 4 باشه. رمز گوشیت میتونه نمیدونم شما که چی میذارید، رمزای گوشیتونو. رمز گوشی بچه باید ساده باشه. چی بزنین ساده. حالا بعدا بهتون رمز گوشیمو نشون میدم. خیلی ساده. گوشیه رو بچه ها، این گوشیه رو یه روز باید بذارید. گوشیه رو بذارید از این دنیا برید. این میمونه ها. اون تلگرامه میمونه ها. اون اینستاه میمونه ها. حالا من اینو میگم، بچه ها میگن نه آقا زدیم اگه 1 سال نیومدین پاک بشه. خب آقا اگه زودتر از 1 سال به اطلاعات دسترسی پیدا کردن چی؟
اصلا چرا زدی پاک بشه؟ خب همین الان ولش کن. همایون میگه ولش کن. اما میخوام بگیم چند تا کد تلفن داریم. خب شماره رو برمیدارم، میخوام مثلا یه کد تلفن رو بگیرم. اولین چیزی که میزنی چیه؟ صفر. صفر نزنی اصلا شماره رو برات میگیره؟ نه. پس اینجا مجبور صفر بشینه. آقا چرا یک گذاشتی؟ اینجا مجبور صفر بشینه، یعنی یه حالت داریم. ولی خونه های بعدی از اون اعداد هر کدومش استفاده شد. پس وقتی صحبت نکرده یعنی ما تکرار و مجاز میگیریم. ولی وقتی قید کرده بدون تکرار ارقام، میگه چند عدد 4 رقمیه بدون تکرار ارقام میتونم بنویسم؟ یعنی من دیگه برای تکرار مجاز نیستم. محدودیتم چیه؟ اینجا صفر نشینه. اولین خونم چیه؟ اینجا 4 تا عدد داریم. چرا؟ ببین شما فرض کنید 5 تا عدد داشتیم. خونه اول صفر نمیتونه بشینه. چند تا حالت داره؟ 4 تا. یکی از این 4 تا استفاده میشه. یکیش این چی شد؟ نکن. من گفتم صفر نمیتونه بشینه. یکی از اینا استفاده شد، صفر باز شد. چرا؟ چون صفر خونه اول نمیتونه بشینه، خونه بعدی که میتونه بشینه. ببین این یکی استفاده شد ولی صفر باز شد. پس 4 تا حالت داره. الان 4 تا حالت داشتیم، باز یکیش استفاده شد. چند تا میشه؟ 3 تا حالت. و بعد چند تا حالت میشه؟ 2 تا. میگه چند عدد 4 رقمی میتونم بنویسم؟ به فرد باشد. فرد باشد. دخترای گلم، پسرای عزیزم، چه اتفاقی باید بیفته که عدد ما 4 رقمی فرد باشه؟ میگه آقا فرد بودن یه عدد و فقط یکانش مشخص میکنه. پس از اون اعدادی که من میخوام بردارم، اینجا میتونم 1 بذارم، 5 بذارم، 9 بذارم. اما اینجا میگه چند عدد 4 رقمی فرد بدون تکرار ارقام. هنوز محدودیت این که صفر اینجا نشینه رو داریم. ببین پس این محدودیته به من داره میگه تو یکان 3 تا عدد میتونی بذاری. گوش کن، کدوم خونه محدودیتش بیشتره از این که فقط 3 تا عدد توش میتونه بشینه؟ پس از اون شروع کردیم. از این 3 تا عددی که مثلا فرض کن از اینا که میتونست استفاده بشه، یکیش استفاده شد. الان این خونه 4 تا عدد دیگه میمونه. از 1 و 5 و 9 4 تا عدد دیگه میمونه. یکی از این 4 تا رو نمیتونم استفاده کنم. چرا؟ به جرم صفر بودن. پس اینجا 3 تا حالت داره. ایول. حالا یکی از اینا استفاده میشه. چند تا موند؟ 2 تا. بعد چی میشه یهو؟ 3 تا. چی شد؟ صفر میگه منو خونه اول نمیتونستی در بیاری. الان که میتونی. الان که میتونی منو مشخص کنی. پس من 3 تا میشم، یکی باز دوره استفاده میشه، 2 تا میشه. خیلی قشنگ. اما بچه ها، گل سرسبد این سالها مورد ت و س هست. یعنی شما اگر مورد ت و س رو نخونید، برید سر جلسه امتحان، پیداتون میکنم روبروی دوربین، دارم اینو میگم، پیداتون میکنم
کلثوم اکبری هستم، فرزند ساری، ندوم دیگه. خلاصه 5 تا بویه، 6 تا بویه ندنبه. میگه چند عدد 4 رقمی زوج بدون تکرار ارقام. اصلا این ترکیب لامصب ترکیب مهمیه. 4 رقمی که ولش کن، زوج بدون، بذار اصلا اینجوری بهت بگم، زوج بدون تکرار، عدد زوج بدون تکرار. این ترکیب خیلی ترکیب مهمی، عدد زوج بدون تکرار. چرا مهمه؟ بچه من اگه بخوام عددم زوج باشه، چه فرقی داره زوج بدون تکرار با فرد بدون تکرار؟ چه فرقی داره؟ بچه اگر عددم زوج بدون تکرار باشه، عدد من زوج بدون تکرار باشه، اینجا چی میشه؟ یا 0 میشینه، یا چی میشینه؟ یا 4 میشینه. از اینا باید انتخاب کنم، یا 0 میشینه یا 4. پس اینجا چند تا حالت داریم؟ 2 تا. ننویسی ها، اینجا باگ داره ها، میخوام باگشو بهت بگم. حاجی میخوام ببین اولین خونه چی بود؟ محدودیت این بود چون فقط یا 0 میتونست بشینه یا 4. 2 تا حالت داشت. محدودیت این چیه؟ 0 نباشه. یه سوال تو از کجا میدونی 0 اینجا استفاده شده یا نشده که اینجا گفته 0 نباشه؟ یکی دعوا داره سر داشتن 0، یکی دعوا داره سر نداشتن 0. 0 داره برا من دردسر درست میکنه. 0 برا من دردسر درست میکنه. چرا؟ چون اگه بگم اینجا 2 تا حالت دارم، یکیش 0، اگه 0 استفاده شده باشه تو این خونه من 4 تا عدد میتونم بذارم. اما اگه این 4 استفاده شده باشه، اینجا هم نمیتونه 0 استفاده بشه، 3 تا میشه. مگه میشه توی یه خونه 2 تا عدد بذاریم؟ 4 بذاریم یا 3؟ بالاخره کدومشو بذاریم؟ ببین به این حالت من توی ترکیبیات میگم پوکر، گیر کردیم. وقتی گیر میکنی چی داره اذیتمون میکنه؟ آقا 0 داره منو اذیت میکنه. پس به جای اینکه اینجوری کنی بگو قبول داری اعداد زوجی که میتونه با این عددها ساخته بشه یا با 4 ساخته شده یا عدد زوجیه که با 0 ساخته شده. قبول داری؟ خب چه فرقی داره؟ تو قبول داری اگه اینو 2 تا حالتش کنیم کل حالت هاست؟ اگه 4 باشه اینجا چند تا حالت داریم؟ یه دونه. فرض کن 5 تا عدد داشتیم، 4 استفاده شد. خب الان توی این 4 تای دیگه که مونده، این 4 تای دیگه که مونده چی دارم؟ 0. پس من فعلا جلوی 0 رو بگیرم، بشه 3 تا حالت. یکی از اینا استفاده بشه، دوباره 0 باز بشه 3 تا حالت و 2 تا حالت. یعنی دیگه کم. یا اینجا اگه 0 باشه 5 تا عدد داشتیم، 0 اینجا باید باشد، خود به خود وقتی اونجاست دیگه اینجا نمیتونه باشه. یعنی حالتی برای 0 بودن کم نمی کنیم. چند تا حالت میشه؟ 4 تا حالت و بعدی 3 تا حالت و بعدی 2 تا حالت. تمام. چقدر خوشگله. سوالو میگم، چه گردنگیریش زیاده. میگم چقدر خوشگله. میگه من آروم باش. خب چند عدد 3 رقمی بدون تکرار میتوان ساخت؟ بچه که بر 5 بخش پذیر باشه. بچه ببینید این حالت ها رو باید پیدا کنید تو سال قبلی، با این حالت ها رو پیدا کنید، با هم جمع کنید. بعضی موقع بچه ها میگن عدده رو چجوری کار کنیم؟ بابا 3 ضرب در 3 ضرب در 2 میشه 18 تا حالت. اینجا 4 ضرب در 3 ضرب در 2 میشه چقدر؟ 24 تا حالت. یه تا 18 تا حالت داری.
یه 24 تا حالت داری، با هم جمع میکنی 42 تا حالت داری، 42 تا عدد داری. اینا باید با هم جمع بشن. بچه‌ها گفته با این عددها چند تا عدد سه رقمی بدون تکرار، این دفعه سه رقمی میگه بنویس، که بر 5 بخش پذیر باشه. بچه ها من میخوام عددم بر 5 بخش پذیر باشه. وقتی میگه عدد بر 5 بخش پذیر باشه، یا خونه آخرش 0 بوده یا خونه آخرش 5 بوده. وقتی باز گفته بدون تکرار، باز همون دعوایی که واسه بالا پیش اومد، بالاخره 0 نشسته یا 5، سر بودن و نبودن 0 دعواست. پس من چی میگم؟ پس من میگم وقتی عدد سه رقمی دارم میگم، یه بار میگم عدد سه رقمی که به واسطه 0 بودن خونه آخرش بر 5 بخش پذیره، یا عدد سه رقمی که به واسطه 5 بودن آخرش، یعنی این خونه 5، نه که اینجا عدد 5 میخوای ضرب بشه. پس این خونه یه حالت، این خونه یه حالت. کلن چند تا عدد داشتیم بچه ها؟ 5 تا عدد داشتیم. وقتی اینجا 0 استفاده شده، 5 تا عدد داشتم، 0 استفاده شده، خیالم راحت اینجا هم نمیتونه بشینه دیگه، چون استفاده شده. چند تا میشه؟ 4 تا. بعدی میشه چقدر؟ 3 تا. ضرب داره. پس اینجا چند تا حالت میشه؟ 12 تا حالت. حالا اینجا چند عدد سه رقمی بدون تکرار که بر 5 بخش پذیر باشه؟ خب پس یا 1 یا 5 بوده یا 0 بوده. خب اگه 5 باشه، از 5 تا عددی که داریم یکیش استفاده شده، این خونه 0 هم نمیتونه باشه. چند تا؟ 3 تا. بعد یکی استفاده میشه، دوباره 0 باز میشه. چقدر شد؟ 3 تا. پس 3 ضرب در 3 ضرب در 1 میشه 9 تا. 12 تا اینجا، 9 تا اینجا با هم جمع شن، تمام. اما سوال شماره 10 گفته چند عدد 4 رقمی زوج. اوکی، ببین از همینجا عددمون قرار 4 رقمی باشه، زوج باشه. پس من قراره 4 تا رقم بذارم، یه عدد 4 رقمی، عدد من زوج باشد. خب عدد قرار زوج باشه. ادامه. پس این خونه باید عدد زوج بشینه. بریم جلوتر ببینیم از بین چه اعدادی میخواد انتخاب کنه. بزرگتر یا مساویه با 5000 باشد. اوکی. و فاقد ارقام 7 و 8 باشد. چقدر شرط گذاشته برامون. این خب بچه ها نگفته از بین چه اعدادی، پس ما همون اعداد عادی خودمون چیا بودن؟ اعداد 0 تا 9 میشد کلن 10 رقم عدد ما داشتیم. الان از این اعداد چون این خونه قرار زوج بشه، پس اعداد زوج رو باید بذاریم. چیا بودن؟ 0 2 4 6 و 8. اما یه دقیقه همینجا رو نگاه کن. خود سوال گفته 8 رو نداشته باشه ها، پس نمیتونم جزو زوجا بشمارمش. چند تا حالت داره؟ 4 تا حالت داره. خونه اول، ببین رفتم خونه سراغ یه خونه که محدودیت داره دیگه، رفتم سراغ اون پرشگری. عدد من میخواد بزرگتر یا مساوی 5000 باشه. یعنی این خونه میتونه 5 بشینه، میتونه 6 بشینه، میتونه 7 بشینه، نه 8، نه خودش گفته نباشه. پس میتونه 5 بشینه، میتونه 6 بشینه، میتونه 7 بشینه. چند تا حالت داره؟ 3 تا حالت.
چرا میتونه 5 بشینه؟ چون بزرگتر یا مساوی 5000 دیگه. اینجا نهایتا 3 تا صفر بشینه. آقا 3 تا صفر مگه تکرار مجازه؟ حرفی زده که تکرار غیر مجازه؟ پس وقتی حرفی نزده مبنامون به آزادیه. اول رفتم محدودیت هامو پر کردم. اینجا ارقام زوجی که میتونستم بذارم 0 و 2 و 4 و 6 و 8. گفته 8 نباشه، 8 رو بگیر. اینجا ارقامی که گفته 5 و 6 و 7 که من میتونم بذارم 5 و 6 و 9 که من میتونم بذارم. 3 تا حالت اینجا داشتیم، 4 تا حالت اینجا داشتیم. محدودیت هامون پر شد. حالا بریم سراغ الباقی خونه ها. بچه گلم این 2 تا خونه الان دیگه محدودیتی داره؟ نه آقا محدودیتی نداره. این 2 تا خونه دیگه محدودیتی نداره. چرا؟ یه محدودیت داره. 7 و 8 نباید باشه. اگه این محدودیت نبود اینجا میذاشیم 10 تا، اینجا میذاشیم 10 تا. چون گفته اینجا نباشن، میگم از 10 تا حالت 2 تاش نمیتونه باشه، پس میشه 8 تا حالت. یه مرور کنم. گفته عدد قرار زوج باشه، پس این خونه باید زوج باشه. بزرگتر یا مساوی 5 باشه، 5000 باشه، یعنی خونه اولش یا 5 یا 6 یا 9. چرا 7 و 8 رو نذاشتیم؟ 7 و 8 رو نذاشتیم علتش این بود که خودش گفته نباشه. اینجا هم میتونست 10 بذاریم، چون گفته 7 و 8 رو نذاریم، بعد 8 بذاریم. و به گفته چند عدد 5 رقمی میتوان نوشت که رقم آن اول این داستانی که داره 2 باشه و رقم آخرش 4 باشه. ببین عددی که میخوایم بذاریم 5 رقمیه. محدودیت، میریم سراغ رفع محدودیت. گفته رقم اول آن 2 باشه، یعنی اینجا 2 میشه. چند تا حالت داره؟ یه حالت. رقم آخر آن 4 باشه. چند تا حالت داریم؟ یه حالت. و هیچ یک از رقمهاش تکراری نباشه. کلن چند تا عدد داشتیم؟ کلن 10 تا عدد داشتیم. کلن چند تا عدد داشتیم؟ 10 تا عدد داشتیم. 2 تاش استفاده شده. چند تا میمونه؟ 8 تا. بعد مرحله بعد چند تا میمونه؟ 7 تا. بعد مرحله بعد چند تا میمونه؟ 6 تا. بین همه اینا چیه؟ و پس همه اینا تو هم چی میشه؟ باریکلا ضرب میشه. بریم جلو. یه چیزی میخوام براتون حساب کنم. بگم آقا وقتی من میگم تو امتحان تقلب کردی، نگی آقا نه من تقلب نکردم، من خیلی آدم خفنیم. آدمای خفن ببینید، میگه در یک آزمون 5 ساله‌ای که 4 گزینه‌ایه، 4 تا سوال 2 گزینه‌ایه، 2 تا سوال تشریحی وجود داره که بچه من طراح سال دارم بهت میگم تشریحی 2 تا حالت داره، یا نمره کامل گرفتی یا نمره ناقص گرفتی. یعنی نمره نگرفتی، ازش اینجوری بگم، نمره نگرفتی، یا نمرهش گرفتی یا نمرهش نگرفتی. خب هر شرکت کننده باید 5 تا سوال 4 گزینه‌ای رو پاسخ بده، اما از بین 2 گزینه‌ای و تشریحی کافیست یه دسته رو جواب بده، فقط یه دسته‌شو. خب چجوریه؟ آقا اون آدمه که داره میره اول باید بیاد 5 تا سوال 4 گزینه‌ای جواب بده، میره مرحله بعد 2 تا حالت داره. ببین میره مرحله بعد 2 یا باید 4 تا سوال 2 گزینه‌ای بزنه، یا باید 2 تا سوال تشریحی حل کنه که باز یا درسته یا غلطه. میگه این فرد چند راه برای پاسخگویی دارد. چجوری میشه؟ وضعیتش چجوری میشه؟ اول بریم 5 سوال 4 گزینه‌ای رو با هم ببینیم. 5 تا سوال 4 گزینه‌ای چجوری میشه؟ خب چجوری میشه رفقا؟ بیایید با هم یه دقیقه ببینیم. ما سوالا و گزینه‌ها رو انتخاب میکنیم یا گزینه‌ها ما رو انتخاب میکنن؟ ما گزینه‌ها رو انتخاب میکنیم. ما وقتی میریم یه تست میزنیم یا گزینه 1 یا گزینه 2 یا گزینه 3 یا گزینه 4.
چون گفته باید به 5 تا سوال پاسخ بده، پس این دیگه نمیتونه بی پاسخ بذاره. پس تست اول 4 حالت برای پاسخگویی دارد، تست بعدی 4 حالت برای پاسخگویی دارد، تست بعدی 4 حالت، تست بعدی 4 حالت، تست بعدی 4 حالت، یعنی 4 به توان 5 حالت برای پاسخگویی این داریم. بچه این همون 2 به توان 10 1024 تا حالته. یعنی تو 5 تا سوال 4 گزینه بخوای جواب بدی 1024 تا حالت مختلف داره. آقا نمیدونم چی شد، یهو 5 تا سوال اول من با 5 تا سوال اول این یکی در اومد. آقا اعتقاد به شانس داری؟ میبینی؟ بعد میگه 4 تا سوال 2 گزینه ای داریم، یعنی یا این مسیر رو رفته، بچه ها نگاه کنید، یا اومده این 4 به توان 5 رو رفته و این، یا اومده چی کار کرده این آدم، اومده این مسیر رو رفته مستقیم، یک کدوم از این دوتا رو رفت. پس یا 4 به توان 5 تا اینو جواب داده و اومده سراغ سوالای 2 گزینه ای. 4 تا سوال 2 گزینه ای داره، اولی 2 تا حالت داره 2 و دومی چند تا حالت داره 2 تا حالت داره و سومی چند تا حالت داره 2 تا، چهارمی چند تا حالت داره 2 تا. ببین 2 و 2 و 2 و 2 بوم بوم چی آقا؟ 2 ضرب در 2 ضرب در 2 ضرب در 2. پس این 4 سوال 2 گزینه‌اش 2 به توان 4 تا حالت داره. یا به علاوه اومده این 4 تا سواله رو زده، یعنی این 4 به توان 5 رو زده، اومده سراغ 2 تا سوال تشریحی. ببین سوال اول رو ما گفتیم یا درست جواب بده یا غلط. سوال اول 2 تا حالت، سوال بعدی 2 تا حالت، پس 2 به توان 2 تا. اینو باید با هم دیگه جمع کنیم. تمام. میگه پس چند تا راه وجود داره پاسخ بده، یعنی الف و ب کلا همینو پرسیده. چند تا راه به چند تا حالت ممکنه به همه سوالا پاسخ بده؟ به این. میگه اگر بتواند سوالی رو بدون جواب بگذارد چه اتفاقی میفته؟ ببین بچه ها همین مسیر بالاییه، ولی وقتی میاد تستی رو جواب بده دیگه 4 تا راه نداره. یعنی وقتی میخواد 5، یه دقیقه قشنگ گوش کن، وقتی میخواد 5 سوال تستی رو حل کنه، تست اولو که میاد 5 تا حالت داره. یکی گزینه 1 بزنه، 2 بزنه، 3 بزنه، 4 بزنه. این چیه؟ این چیه آقا؟ نزنه. و تست بعدی 5 تا و تست بعدی 5 تا و تست بعدی 5 تا و تست بعدی 5. چقدر میشه؟ 2 به توان 5، 5 به توان 5. هان چی میشه این؟ 5 به توان 5. حالا بریم سراغ بعدی. میگه اگر 2 گزینه‌ای بخواد بزنه، بچه 2 گزینه‌ای بخواد بزنه، یا بله زده یا خیر زده یا نزده. پس 3 تا. خب مثلا 2 گزینه 4 تا داشته، 3 تا 3 تا 3 تا 3 تا، پس چند تا حالت خواهد داشت؟ مثلا 3 به توان 4 تا. فقط یاد بگیرید وقتی نتونه سوالی رو جواب، یعنی مثلا بتونه سوالی رو خالی بذاره، یه حالت به حالت قبلیش اضافه میشه. یعنی فکر کنم خستگی از صورتم بباره، یعنی این ضبط ها پشت سر هم اگر تموم بشه. خب میگه با پلاک هایی به صورت زیر، یه سری پلاک داریم اینجا با پلاک هایی به صورت زیر، که این پلاک ها چجوری هن بچه ها؟ که این پلاک ها یه عدد 2 رقمی که سمت راست آن از مجموعه آ انتخاب شده. پس یه عدد 2 رقمی داره
که یکی از ایناست. نگاه عدد دو رقمیه چیه؟ اینها. ایران 13، ایران 23، ایران 43، ایران 53، 63، 73، 83، 93. یکی از ایناست. و سایر ارقام آن از کجا انتخاب شده؟ از این مجموعه B انتخاب شده. کدوم عددا؟ این 23819 از اینا انتخاب شده. از ارقام B استفاده شده. و حرف‌های انتخاب شده از مجموعه چیه؟ حرف‌های انتخاب شده از مجموعه اعداد C. یعنی من اگه بخوام یه دسته‌بندی جدید اضافه کنم میگم این حروف از این مجموعه انتخاب شده. بچه‌ها میگه چند تا پلاک میتونیم بزنیم؟ چند تا پلاک میتونیم بزنیم؟ بیاین حالت بندی کنیم. بچه‌ها یه دونه پلاک یه دونه از این اعداد دو رقمی داره که باید از اونجا برداره. پس اینجا چند حالت داره؟ 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7 و 8. پس این خونه 8 حالت دارد. دو. بعد بریم سراغ بعدی. این سبزه بچه ها چند تا حالت داره؟ این سبزه چند تا حالت داره؟ 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11، 12، 13 تا. 13 تا حالت ایشون داره. و این عدده که اینجا ساخته شده یه عدد چند تاییه بچه ها؟ یه عدد 5 رقمیه که وسطش چی گذاشته؟ یه حرف فارسی گذاشته. خب این عدده چند تا شانس داره؟ آقا سوال به ما گفته ما از بی نمیتونیم یه عدد رو چند بار انتخاب کنیم. نه، پس دستمون بازه. وقتی ما رو محدود نکرده دستمون بازه. تو بی من چند تا عدد دارم؟ کلن 9 تا عدد دارم. پس اینجا 9 تا حالت و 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 اینجا 9 تا حالت. پس یه 9 به توان 5 تا اینجا دارم برای این عددا. پس یه 9 به توان 5 داشتیم و یه 8 داشتیم و یه 13 داشتیم. بچه تو بعضی از سوالا که یه ذره حالا پیچیده تره میگم ماشین حسابتون رو بردارید محاسبه کنید اینا رو. عدد آخر رو بنویسید. پیشنهاد میکنم عدد آخر رو بنویسید، مگه اینکه صورت سوال بنویسه اعداد نیازی به ساده سازی ندارند. اگه نوشت اعداد نیازی به ساده سازی ندارند پس با اجازه صورت سوال ما اینو نمی نویسیم. میری امتحان رانندگی میدی، افسر بهت میگه جلو پارکینگ پارک کن، بعد پارک میکنی، بعد همون موقع افسر ردت میکنه. میگه آقا برای چی ردم کردی؟ میگه جلو پارکینگ پارک کردی. میگه خودت گفتی. میگه نه دیگه، تو باید به من یادآوری میکردی بر من یادآوری میکردی که چی؟ جلو پارکینگه، نباید پارک کنی. حالا من الان دارم بهت یادآوری میکنم. به چند طریق میتوان یک سیب، موز و پرتقال را بین 5 نفر توزیع کرد به طوری که شخصی بیشتر از یک میوه نگرفته باشد. آقا قشنگ گوش کن. من یه سیب دارم، فرض کن میخوایم توهم بزنیم، فرض کن این سیبه، این موزه، اون یکی چی بود؟ این پرتقاله. خب فرض کن 3 تا از این میوه ها داری. یه سال ما میوه رو بین آدم ها تقسیم میکنیم یا آدم ها رو بین میوه ها؟ میوه رو بین آدم ها دیگه. خب من میخوام بیام بگم آقا سیب رو بخش کنم. میگم این سیب مال کیه؟ میگه من سیب این مال کیه؟
میگم من سی میتونم مال کی باشم؟ مال 5 نفر آدم باشم. پس سیب چند تا حالت داره؟ 5 تا حالت. سیبو دادم، یه نفر سیبشو گرفت رفت، الان نوبت موزه. حالا میخوام بگم این موزه مالکیه، اون میگه من میخوام. میگه گم شو، تو یه سیب گرفتی دیگه، برو. 4 نفر دارم، میگم این موزه مالکیه، مال یکی از این 4 نفر خواهد بود. به یکی موزشو میدم بره. حالا پرتقال موند. ببین یکی موزو گرفته رفته، یکی سیبو گرفته رفته، فرض کنیم پرتقاله بود. الان دیگه 3 نفر دارم، پس این رو تقسیم میکنم و میگم 3 تا حالت. خوب شد، قشنگ شد. پس متوجه شدی؟ اگه اون اول ازت سوال پرسیدم من میوه ها رو بین آدم ها تقسیم میکنم یا آدم ها رو بین میوه ها، به خاطر اینه که اشتباه رایج شما هاست. اما اگر مثلا به من میگفت محدودیت نداره، هر کسی میتونه هر چند تا میوه بگیره، یعنی اولین میوه رو که برمی‌داشتم میگفتم این سیب مال کیه، به یکی از این 5 نفر که میدادم سیب رو، بعدی میگم من میتونم موزم داشته باشم، موزیم بود، من میتونم موزم داشته باشم، میگفتم بله، باز دوباره 5 تا حالت، بعدی باز دوباره 5 تا حالت، 5 و 5 و 5، 5 به توان 3. باریکالله. خب این افتاد، ولی من جلو دوربین اینو اونور هول میدم و خم نمیشم. یکی از تکنیک ها در یکی از شهرها اینه که پول میندازن زمین ولی هیچ کس جرأت برداشتن نداره. میگه چند عدد 5 رقمی با این عددها میتونیم بنویسیم. چند عدد 5 رقمی با این عددها میتونیم بنویسیم. بچه من میخوام سوال 14 رو بذاریم یه مبحثی رو باز کنم به نام جایگشت و بعد براتون حلش کنم. یعنی بریم سراغ فاکتوریال و جایگشت و من تو فاکتوریال و جایگشت براتون اینو حل کنم. میگه مسئله‌ای بسازید که با اصل جمع یا اصل ضرب حل شود و پاسخش به یه همچین صورتی باشد. بچه میگه یه مسئله بساز با اصل جمع و اصل ضرب حل بشه، پاسخش یه همچین حالتی باشه. بچه از این شهرها میتونید بکشید دیگه. میگه آقا مثلا از شهر A به شهر B، خب یا از شهر B مثلا نکن، میگی این با 2 تا حالت بتونه بره و دوباره با 2 تا حالت بره. اینجا بذار A، اینجا بذار B، مثلا بگو C. این چی شد؟ 2 و 2. یا کن بگو آقا از اینجا بره اینجا، بعد بره اینجا. بگو آقا به 4 تا حالت از اینجا بره، دوباره به 4 تا حالت از اینجا بره، دوباره به 4 تا حالت به اینجا بره. اسم این شهرها مثلا مثل E و F. خیلی راحت از اینا مثال بزنی، راحت حل کن. میخوام بریم سراغ مبحث جایگشت، ترتیب و ترکیب و با هم دیگه یک سری از مثال هاشو حل کنیم. قسمت اول از ویدیو ترکیبیات و فصل شمارش بدون شمارش تموم شد. امیدوارم که استفاده کرده باشید. ویدیو بعدی حتما یادتون نره، قطعا یه عالم نمرم از جایگشت و ترکیب و ترتیب خواهیم داشت. ارادت.